سرخ انداختم در بام تو دلبر صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر یا غفلت از شاخه که بیدار نمیشی یا غفلت از شاخه که بیدار نمیشی تو بیدار نمیشی وای بیدار نمیشی جان بیدار نمیشی جان بیدار نمیشی بازار بروم بازار دکان این بسار بازار بروم بازار دکان این بسار الا پیرم بیارم الا پیرم بیارم بر جانت دلبر الا پیرم بیارم بر جانت دلبر صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر یا غفلت از شاخه که بیدار نمیشی تو بیدار نمیشی وای بیدار نمیشی جان بیدار نمیشی وای بیدار نمیشی بیدار نمیشی وای بیدار نمیشی سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم از تو جای کسی جور صحت سلامت باشین و از شما بسیار تشکری میکنم از اینکه این ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبای محلی افغانی ماست که متنش است صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر، که این ویدیو به انتخاب یکی از دوستای ما آماده میشه. سپاسگزاری میکنم از کسانی که لایک میکنن، ویدیوها رو میبینن و شیر میکنن و سپاسگزاری میکنم از کسایی که کامنت های بسیار زیبا میگذارن و همچنان سپاسگزاری بسیار خاص دارم از کسایی که ممبرشپ خریدن و همچنان یک سپاسگزاری بسیار خاص دیگه دارم از کسانی که درسای شخصی و فردی از من میگیرن و این کانال سپورت میکنن. میریم و دوستای عزیز یک جا شروع میکنیم. این آهنگ زیبا رو من میخوایم از اف بخوانم. البته آهنگ محلی است و این مزاری نجرابی همون دوست ما که وقت فرمایش داده بودن گفته بودن آهنگ مزاری نجرابی. ما فکر نمیکنم که آهنگ مزاری نجرابی باشه. آهنگ محلی است که همیشه خوانده شده توسط مردم افغانستان، یعنی در محلات، و یک آهنگ مردمی است که شاید اولین کسانی که خوانده و به تلویزیون ثبت شده آقای مزاری نجرابی باشه. میریم دوستای عزیز رو میخوانیم و ما ایده از اف میخوایم بخوانم. دوستای عزیز اسکیل ازی به حساب موسیقی کلاسیک ایندی مربوط تات بلاول از دوستای عزیز، یعنی تمام نوتایش نوتای شده است و هیچ نوت فلت و یا کومل در این آهنگ وجود نداره. خب اگر ما از اف بخوانیم اسکیل ما چی شکل داره؟ دوستای عزیز لطفاً وقتی که شما کامنت میگذارین همچنان تایپ کنین که از کدام مملکتی ویدیو رو میبینین. این بر ما مهم است که من بفهمم که از کجای ویدیوها دیده میشه. تشکر دوستای عزیز و بازم شروع میکنیم. سری گما پا دانی سا سانی دا پا مگرسا صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر یا غفلت است یا خواب که بیدار نمیشی تو بیدار نمیشی وای بیدار نمیشی. آهنگ از اینمی اف میجر کورد شروع میشه. از این ورژن اینمی پامیای از اینجا اینجا میای انتر و آهنگ از پاش شروع میشه.
صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر، یا غفلت است یا خواب که بیدار نمیشی، که بیدار نمیشی، که بیدار نمیشی. این آستایش بود دوستای عزیز. ملودی را هر کس رقم نواخته، ما رقمی نواختیم. همراه یک انگشت باز قسمت دومش همراه یک انگشت انتره همچنون از فرست اند ورژنش شروع میشه اینطوره. بازار بروم بازار، دکان این بازار، بازار بروم بازار، دکان این بازار، علا پیرن بیارم، علا پیرن بیارم، علا پیرن بیارم بر جان تو دلبر. صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر. خب انتریش همراه یک انگشت نشان میتم. بازار بروم بازار، دکان این بازار، علا پیرن بیارم، علا پیرن بیارم بر جان تو دلبر. این تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ریتمش 7-8 تایم سیگنیچر است، یعنی در هر بار ریتم 7 تا نوت 1 بر 8 3 نوت مکمل وجود داره که میره دوستای عزیز در مغولی تمرین میکنیم. صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر، صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر، یا غفلت است یا خواب که بیدار نمیشی، یا غفلت است یا خواب که بیدار نمیشی، تو بیدار نمیشی، وای بیدار نمیشی، جان بیدار نمیشی، وای بیدار نمیشی. بازار بروم بازار، دکان این بازار، بازار بروم بازار، دکان این بازار، علا پیرن بیارم، علا پیرن بیارم بر جان تو دلبر، علا پیرن پیرن بیارم بر جان تو دلبر. صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر، صد سیب سرخ انداختم در بام تو دلبر، یا غفلت است یا خواب که بیدار نمیشی، تو بیدار نمیشی، وای بیدار